دزدار و چه چیزا که نمیگیره. تصاویری که از شهروندان کرجی به دستمون رسوند ماجرایی رو حکایت کرده که در اون 3 نفر شبونه به یک خونه در باغستان کرج میزنن. غافل از این که این خونه مجهز به 4 دوربین مداربسته است. اونها یه راست میرن سراغ پارکینگ، اما نه برای سرقت خودرو یا خالی کردن انباری ها. چشم آقایون سارق فقط در سمت راننده یک پراید سفید رو گرفته بود که خیلی سریع از جا درش میارن و پا به فرار میذارن. حالا این در رو برای فروش میخواستن یا کار دیگه، موضوعی که انشاءالله از زبون پلیس کرج بعد از دستگیری این سارقا خواهیم شنید.